سلام، خوش اومدین به کانال یوتیوب کریپتو فارسی. من علیرضا. امروز قراره بهتون بگم که اگه بازار همون جوری که انتظار داریم حرکت بکنه، حالا قراره از ارزهای دیجیتال و بیت کوین سود به دست بیاریم. البته که این به این معنی نیست که بازار اصلاح نداره. توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که چرا فکر میکنم که بازار میتونه رشد بکنه و چرا فکر میکنم که برای اینکه بتونیم اون رشد داشته باشیم حتما به یه اصلاح هم نیاز داریم. پس اگه موافقین ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب بعد ویدیو با من همراه باشین. اولین چیزی که میخوام در موردش صحبت بکنم برای اینکه چرا به بازار خوشبینم، پیشبینی‌های آقای مایکل سیلر و تلاشی که برای رشد و حفظ بیت کوین کرده. آقای مایکل سیلر که یه مؤسسه شرکت مایکرو استراتژیه که یک شرکت سهامی هم هست، از مدت‌ها پیش، حالا زمانی که تو سیکل قبل شروع کرده بود به خرید بیت کوین. بعد اینکه بیت کوین قیمتش کم شد، توی برهه‌ای حتی این دارایی آقای مایکل سیلر و البته شرکت و سهام مایکرو استراتژی 3 میلیارد دلار ضرر رو نشون میداد و الان امروز حالا با این افزایش قیمتی که داشته، الان آقای مایکل سیلر و این شرکت مایکرو استراتژی 1 میلیارد دلار تو سوده. این خیلی کار سختیه که حالا درسته که شرکت رو خودش تأسیس کرده، ولی به هر حال باید برای به سهامدارا پاسخگو باشه. شما فکر کن تو زمانی که حتی شرکتشون 3 میلیارد دلار تو ضرر بود، بازم سهامدارا رو قانع کرد که به خریدن بیت کوین ادامه بدن و نتیجه تمام اون ها شد این که الان شرکت مایکرو استراتژی تونسته خیلی رشد زیادی بکنه. ایشون که درک خوب از بازار آمریکا و بازارهای مالی دنیا داره، یه پیشبینی هم در مورد قیمت بیت کوین و شرایطی که بیت کوین میتونه داشته باشه کرده. ایشون 3 شرط گذاشته برای اینکه بیت کوین بتونه قیمتی بیش از 1 میلیون دلار داشته باشه و اون 3 شرطش اینه که اولا که ETF اثبات بیت کوین تصویب بشه، که یه مقدار جلوتر در مورد ETF اثبات بیت کوین بیشتر صحبت میکنم. تا حالا خیلی راجعش گفتیم ولی حالا امروز میخوام یه ذره بیشتر راجعش صحبت بکنیم. دوم موردی که گفته اینه که اگه شرکت‌ها این اجازه رو داشته باشن که بتونن از حسابداری که برای بقیه شرایط استفاده میکنن برای بیت کوین هم استفاده بکنن، به خاطر اینکه تا الان اگر شرکت بیت کوین می‌خرید و ضرر می‌کرد، ضررش رو باید حتما تو بالانس شیتش نشون میداد، ولی اگر سود می‌کرد سودش رو نمیتونست نشون بده. ولی با این فیر ولیو اکانتینگ که تصویب شده و البته که از چند ماه بعد اجرایی میشه، میتونن این حسابداری رو به این شکل انجام بدن که تو بالانس شیت شرکت‌ها تاثیر خیلی مثبت میذاره. و سومین موردی که آقای سیلر اعتقاد داره که میتونه قیمت بیت کوین رو به 5 میلیون دلار برسونه، اینه که بانک‌ها شروع کنن به خدمات دادن روی ارزهای دیجیتال. مثل چی؟ مثلا ارائه وام روی ارزهای دیجیتالتون، یا پرداخت سود روی ارزهای دیجیتال، یا خدمات نگهداری روی ارزهای دیجیتال. آقای سیلر میگه اگر این اتفاقات بیفته، قیمت بیت کوین حتی میتونه به بیش از 1 میلیون دلار هم برسه، که البته که این به این معنی نیست که به محض اینکه این اتفاقات بیفته قیمت بیت کوین به 1 میلیون دلار میرسه. نه، منظورش اینه که توی طولانی مدت اگر این شرایط مهیا بشه، قیمت بیت کوین به اونجا هم میتونه برسه و قطعاً که از طلا رشد خیلی بیشتری داشته باشه. وقتی همه اینا رو میذاریم در کنار پولی که داره وارد ارزهای دیجیتال میشه، استیبل کوین های مختلف وقتی شروع میکنن به انتشار مثلا USDT یا USDC بیشتر تو بازار، به این معنی که تقاضای بیشتری تو بازار وجود داره و مردم میخوان اون پول رو حالا مثلا دلار دیجیتال داشته باشن که بتونن خرید بکنن. اگه به بازار نگاه بکنیم، توی این 1 ماه گذشته رشد خیلی شدیدی توی استیبل کوین ها داشتیم که این تقریبا میشه گفت نشون دهنده تقاضای زیاد برای سرمایه گذاراست که میخوان تو بازار ارزهای دیجیتال سرمایه گذاری بکنن. به نظر میرسه که سودی که تا الان داشتیم، حالا با توجه به هاوینگی که داریم و با توجه به ETF بیت کوین، فعلا یه پیش‌غذاست و مهمونی اصلی هنوز مونده. اما یه اتفاق دیگه هم که افتاده و جالبه و تا حالا هم سابقه نداشته، اینه که اوپن اینترست بازار CME توی شیکاگو برای اولین بار از بازار بایننس بیشتر شده. اوپن اینترست یعنی مقدار معاملات بازی که حالا تو جهت بای یا لانگ یا تو جهت شورت یا سل وجود داره، و این برای اولین باره که بازار فیوچرز شیکاگو معاملات بیشتری نسبت به بزرگترین صرافی دنیا یعنی بایننس داره. حالا این چرا مهمه؟ این از 2 جهت مهمه. اول اینکه خب نشون میده که هج فاندها، شرکت‌های ترید که مرتبط با ترید کارشون، علاقه‌مند شدن به ترید کردن روی بیت کوین. این شرکت‌ها توی یه بازار قانونگذاری شده مثلا همین بورس شیکاگو خرید و فروششون رو انجام بدن. و دومین نکته مثبتی که داره اینه که میتونه نشون دهنده این باشه که بایننس
همه کاره بازار ارز دیجیتال نیست، چون این موضوع خیلی مهمه برای حالا قانونگذارای آمریکایی که بدونن آقا مثلا بازار کنترل نمیشه و دستکاری نمیشه و وقتی خب بازار به نسبت خرید و فروش تو صرافی مختلف باشه کمتر میشه دستکاری بشه تا اینکه تمام خرید و فروش توی صرافی باشه. از این دو جهت این موضوع برای ما مهمه. اما این خرید و فروشی که تو بورس شیکاگوه، چون خرید و فروش فیوچرز، یعنی در واقع عملاً بیت کوینی معامله نمیشه، فقط روی جهت حرکت بیت کوین شرط بندی میشه. کلا معاملات فیوچرز یعنی این. اما چیزی که قرار تصویب بشه و خیلی مردم به خاطرش هیجان زدن، معاملات اسپات بیت کوینه که قراره توی بازار سهام لیست بشه و البته اگه این آقا بذاره که البته احتمالاً میذاره، توی معاملات اثبات بیت کوین، چون اون شرکتی که این خدمات رو ارائه میدن مجبورن بیت کوین رو بخرن و به خریدار بفروشن یا از فروشنده بخرن، این باعث میشه که عملاً بیت کوین از تو بازار جمع بشه و قطعاً میتونه رو قیمت تاثیر بذاره. و البته که مزیتی که نسبت به معاملات فیوچرز داره اینه که اصلا اینا دو تا ابزار جدان، مثلا دو تا راهکار جدا. نمیشه بگی حالا مثلا من توی فیوچرز میخوام بیت کوین بخرم به عنوان سرمایه گذاری بلند مدت. معمولا کسی که توی فیوچرز میاد یه معامله انجام میده هدفش سود گرفتن توی کوتاه مدت و در لحظه است، ولی کسی که میخواد به فکر سرمایه گذاری، به فکر بالانس شیت شرکتشه، به فکر یه آینده‌ای داشته باشه، میاد توی معاملات اثبات خرید و فروشش رو انجام میده. به خاطر همین اینا دو تا ابزار مختلفن که هر جفتش هم نیازه. اما آقای گری گنسلر دیگه باید این ETF اثبات رو تایید کنه، به خاطر اینکه خیلی از شرکت‌ها الان دنبالشن. قاضی دادگاه بهش حکم داده که اون دلیلی که آوردی به عنوان اینکه بیت کوین دستکاری میشه خیلی موجه نیست، چون تو قبلا اومدی فیوچرز رو تایید کردی و حالا اومده یه ویدیو گذاشته آقای گری گنسلر توی پیجش که مثلا گفته که ما چه تلاشی داریم میکنیم، داریم چی کارا میکنیم و به خاطر چی مثلا از مردم میخوایم مواظبت کنیم. و معمولا میگن وقتی که گری گنسلر نمیخواد یه چیزی رو تصویب کنه ولی مجبوره، ولی میخواد یه توضیحی در موردش بگه، آقا ما مثلا کاری که باید میکردیم و کردیم، حالا دیگه این خودتون میدونید که چیکار باید بکنید. یه همچین ویدیو منتشر کرده که گری گنسلر توش اومده صحبت کرد و یه سری نکته‌ها رو گفته. خیلی به نظر میرسه که این تصویب شدن ETF بیت کوین محتمل باشه. نمیگم 100% همچنان ممکنه که این اتفاق نیفته و اگر اینجوری بشه بازار شوک بزرگی میخوره، ولی احتمال خیلی زیاد این اتفاق میفته. اما چیزی که هست اینه که به نظر میرسه این دوتا موضوع تصویب ETF اثبات بیت کوین و موضوع هاوین که حالا توی کمتر از 200 روز دیگه اتفاق میفته، اخبارش و اون جو اولیه‌اش پیشخور شده. اصطلاحاً تو حالا با سهامکارا میگن پیشخور شده، بورسکارا. بعید نیست این موضوع اتفاق افتاده باشه، حالا بعد تصویب بشه ببینیم چی میشه. اما واقعیت اینه که تو بلند مدت وقتی این دوتا اتفاق، یعنی هاوینگ بیت کوین رو ETF بیت کوین تصویب بشه، مقدار بیت کوینی که ماینرها میتونن به بازار عرضه کنن نصف میشه و از اون طرف تقاضای سازمان‌ها برای خریدن بیت کوین احتمالاً چند برابر میشه، حالا 5 برابر، 6 برابر، حتی 10 برابر. و همین موضوعی که میتونه قیمت بیت کوین رو خیلی بیشتر بکنه. البته که تو طولانی مدت، تو کوتاه مدت نظر مختلفه. بعضیا میگن مثل همون موضوع با شایعه بخر با خبر بفروش، ممکنه که بعد از تصویب شدن ETF بیت کوین این کاهش قیمت برای بیت کوین اتفاق بیفته. سازمان‌ها و شرکت‌های دولتی یا حالا کلاً سازمان‌های بزرگ یا شرکت‌ها راحت‌ترن که بیان بیت کوین رو به شکل ETF بخرن، یعنی سهام بیت کوین رو بخرن، یعنی از اون شرکتی که اومده بیت کوین رو سهام خریده و به شکل سهام ارائه میده از اون بخرن، چون تو حسابداریشون تو کاراشون خیلی راحت‌تر میتونن باهاش سر کله بزنن. برای این بعد دید که چه اتفاقی میفته. اما بلک راک هم میگن حالا از اونجایی که احتمالاً تقریبا تا حد زیادی مطمئن شده که ETF بیت کوینش به نتیجه میرسه، اومده ETF اتریوم رو هم، اثبات اتریوم رو هم درخواست داده که همون باعث شد که اتریوم تا $2000 برسه. من تو این ویدیو بهتون گفته بودم که فکر می‌کنم اتریوم بتونه این عقب موندگیشو از بازار جبران بکنه، که خدا رو شکر این اتفاق هم افتاد. و حالا تو اتریوم ممکنه یه مقدار دغدغه بیشتری داشته باشه، یعنی جزئیات بیشتری رو SEC بخواد زیر سوال ببره، به خاطر اینکه اتریوم الان پروف آف استیکه و همچنان بحث سر سکیوریتی بودن یا نبودنشه. ولی به هر حال به نظر میرسه که در نهایت این ETF اتریوم هم تصویب بشه، حالا ممکنه یه مقدار با تأخیر تصویب بشه. اما خب اون همین داستان رشدی که این چند وقت بیت کوین کرده، این موضوع تصویب شدن ETF بیت کوین و
احتمال سیو سود کردن تو بعضی از دارایی ها میتونه باعث بشه که بازار یه اصلاح داشته باشه که خیلی هم طبیعیه. همیشه توی رشدهای حالا مثلا طولانی مدت بازار اصلاح داشته، اما تو این مورد هم حالا مثلا در مورد بعضی از ارزهای دیجیتال، در مورد سولانا که رشد خیلی خوبی داشته تو این چند وقته، شانس بیشتری برای اصلاح وجود داره. من خودم یه مقدار سولانایی که تو بازار فیوچرز باز کرده بودم رو فروختم، لانگ گرفته بودم رو بستم پوزیشنمو. دلیلش هم اینه که خب اولا که سود نسبتا معقول و خوبی ازش گرفتم، و دومین دلیلی که دارم اینه که خب برام چند روزه که بدون اصلاح جدی این سولانا داره سود میده. ضمن اینکه حالا اون دارایی‌هایی که FTX هم به شکل سولانا داشت و بقیه ارزهای دیجیتال، حالا مخصوصا سولانا به خاطر اینکه رو سولانا بیشتر سرمایه‌گذاری کردن، یه بخشیش به صرافی‌های مختلف واریز شد که اینا بتونن اینو بفروشن و طلبکارا رو بدن. تقریبا 185 میلیون دلار سولانا رو فرستادن به صرافی‌های مختلف. حالا بقیه ارزهای دیجیتال هم بود اما یکی از بیشتریناش سولانا بود. و من فکر می‌کنم که درسته که سرمایه‌گذار جذب شده توی سولانا و به هر حال احتمال افزایش قیمتش هم هست از همینجا هم، ولی به هر حال من فکر کردم که شاید بهتر باشه تو بازار فیوچرز فعلا از سولانا خارج بشم و اگه اومد قیمتش اصلاح خوبی داد و دوباره تو منطقم و با درکم گنجید، دوباره ممکنه که یه پوزیشن روی سولانا باز بکنم. از اونجایی که معمولاً بعد از هاوینگ بیت کوین، بعد از چند ماه افزایش قیمت بیت کوین شروع میشد تا حالا، الان هم میشه انتظار داشت که حالا بعد از هاوینگ که حدود مثلا 5 ماه دیگه اتفاق میفته، تازه بعد از اونه که افزایش قیمت یا بازار سعودی جدی که داریم شروع میشه. خیلی تحلیل و استدلالشون اینه، ولی من فکر میکنم این واقعا این موضوع بیشتر به این بستگی داره که در مورد بیت کوین مخصوصا بستگی به این داره که شرکت‌ها چجوری از بیت کوین استقبال بکنن. حالا همیشه ما این استدلال رو داریم که چون بیت کوین مارکت کپ بزرگتری داره، پول بیشتری باید واردش بشه و به خاطر همین آلت کوین ها چون مارکت کپ کوچیک‌تری دارن با پول کمتر رشد بیشتری میتونن نسبت به بیت کوین داشته باشن و به خاطر همینه که مثلا خیلیا بعد از، یعنی خودم هم همینجوری ام، بعد از اینکه بیت کوین یه رشدی میکنه شاید داراییمون رو بیاریم تو مثلا ارزایی که رشد نداشتن، اما این بار فکر میکنم یه مقدار متفاوت هم هست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه الان یه پول بزرگ از طرف سازمان‌ها قراره توی بیت کوین وارد بشه به وسیله ETF که شاید این پول دیگه توی آلت کوین‌های کوچیک‌تر وارد نمیشه. به خاطر همینه که من فکر میکنم که این سیکل میتونه متفاوت باشه، هرچند که حالا احتمالش خیلی نیست، ولی وقتی تو منطق و 2 تا 4 تا میذاریم میبینیم خب وقتی اون پول سازمان ها به خاطر و به دلیل ETF اثبات بیت کوین میتونه وارد بیت کوین بشه و کمتر احتمالاً وارد آلت کوین ها میشه این انتظار رو داد که شاید بیت کوین هم اندازه آلت کوین ها سود بده و رشد بکنه. ضمن اینکه خب در کل بخواید حساب بکنید، اگه من یه ارز دیجیتال رو نسبت به بقیه ارزهای دیجیتال خیلی بیشتر دوست داشته باشم، همین بیت کوین، به خاطر اینکه هیچ مدیری نداره، هیچ کسی نمیتونه تصمیم شخصی یا دلخواهش رو راجع به بیت کوین بگیره و همینه که باعث میشه بیت کوین نسبت به بقیه ارزهای دیجیتال یه مقدار متفاوت‌تر و سیف‌تر و امن‌تر باشه. خب اگه این ویدیو براتون جالب بود ممنون میشم که با لایک کردن و شیر کردنش تو شبکه‌های اجتماعی به من برای ساخت ویدیو بهتر انگیزه بدین. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیو بعدی، خداحافظتون.